این همین جاندار کی میشناسه؟ متین پیرزاده، یک انسانی بی تربیه بد اخلاق فحشگو، در پوبلیک دشنامه فحش میگه، در جایی که زنان و مادران بلکه نوبالیغان و نورسان او را میبینند. اینقدر بد اخلاقی ها میکنه، ولی یک نفر یافت نمیشود که پیش رهی همین خیل بد اخلاقا را بگیره. در کجا یک دیوانه ناسالم است به خودش کانال داره و گپ زنه، با بعضی دخترای بلاگر بی حیا پت همین خیل احمقها سلفی میکنن و نوار میگیرن به خاطر پاپولار نی بودنشون. حتی نوارهای همین خیل دیوانه ها صدها هزار بیننده داره. حاضر اگر یک عالم دین گپ زنه، یک نفر درباره تعلیم و تربیت و اخلاق انسانی گپ زنه، کسی تماشاش نمیکنه و دستگیریش نمیکنه. نوارهاشون اصلا پراسماتر نمیگیره. این نشانه آن است که ما تاجیکا از علم و ادب خیر دور شدگیم. اخلاق و تربیت ما فاسد شده است. خودمان همین خیل دیوانه های فحشگو را دستگیری میکنیم و طرفداری میکنیم. خودمان به جهانیان نشان میتیم که ما تاجیکا این میخیل دیوانه سرویران فحشگو هستیم، بد اخلاق و بی تربیت هستیم. به خاطر الله پیش راهی همین خیل احمقای فاسد بگیره. اینها نسل جوان فاسد میکنند.